سلام. موضوع داغ این روزها در فضای مجازی بحث لوکیشن گیت یا اینترنت سفیده که خشم عموم مردم از دسترسی طبقاتی به اینترنت رو دامن زده. هرچند که ممکنه این موضوع رو اهالی مجازی بارها شنیده باشند، ولی خوبه که در شروع یک بار ببینیم که این بحران جدید برای نظام از کجا آغاز شد. از اضافه شدن یک قابلیت جدید در شبکه X. پیروز یه آپدیت داد X که شما میتونستین برید نگاه کنید ببینید هر اکانت اپلیکیشن توییترش رو از کجا دانلود کرده و لوکیشنش کجاست. خب این حالا شاید به نظر برسه که خیلی موضوع عادیه و تو سراسر دنیا خیلی اتفاق خاصی نمیفته. بعد حالا میگین که خب به ما چه تو ایران؟ ربطش اینه که خب توییتر تو ایران فیلتره. پس قاعدتا لوکیشن کسی توی توییترش نباید ایران بخوره. غیر از یه سری از دوستامون که اینترنت سیم کارت بدون فیلتر دارن که حالا این معروف شده به سیم کارت سفید و خب یهو دیگه این آپدیت اومد و رفتیم دیدیم به به خیلی از این کسایی که خودشون میگفتن ما با اینترنت طبقاتی مشکل داریم، با تبعیض در دسترسی اطلاعات مشکل داریم، خودشون دسترسی مستقیم یا سیم کارت سفید داشتن و میتونستن که آره یعنی بدون فیلتر شکن. خیلی غمگینه دیگه ماجرا، خیلی غمگینه این تبعیضه که هی داریم راجبش حرف میزنیم، اینترنت طبقاتی آقا بده فلان بهمانه. بله این امکان جدید در شبکه X که شما تو پروفایل هر اکانتی که بری روی این قسمت که کلیک کنی یه صفحه باز میشه و نشون میده که این نفر از کجا به توییتر وصل شده و اگر اینجا نوشته باشه ایران یعنی نفر بدون فیلتر شکن از ایران وصل شده، چون اگر فیلتر شکن داشت جلوش یک علامت سپر میزد و به جای ایران هم اسم کشوری که با VPN بهش وصل شدی رو مینوشت. پس موضوعی که اینجا توجهات رو به خودش جلب کرده افرادی هستند که بدون فیلتر شکن از ایران توی اینترنت کله ملق میزدن که اصطلاحاً میگن اینا اینترنت سفید داشتند. سوال اول اینه که اصلا چرا بعضی از سایت ها و به طور خاص شبکه‌های اجتماعی رو فیلتر کردند که حالا بعد بیان به یه سری اینترنت سفید بدن؟ مشکل چی بود که اینا رو فیلتر کردن؟ ما مشکلمون اینه، ببین سال 88 اومدیم یوتیوب و فیسبوک رو بستیم چون گفتیم اینجا پیغام بوده و توییتر. آره شده 600 سال. توییتر رو عرض کردم، فیسبوک و توییتر. بعد نه فیسبوک، توییتر و یوتیوب فرند فید سال 88 آره اینا رو بستیم. خب بعد باید اون مقطع حل شده مشکلات اینو، این مونده نفر بعدی شده. الان تو توییتر اقدام به براندازی نمی‌کنن، یوتیوب هم میگم. آره بعد ببینید اومدیم سال 96 اعتراضات سال 96 اومدیم تلگرام رو بستیم، گفتیم از این استفاده میکنن. خب بعدش اومدیم 401 یه چند تا دیگه رو بستیم دیگه که همون فرمودین این اینستاگرام و نمیدونم واتساپ و فون. ببینید ما میبندیم، اون مقطع حل میشه دیگه باز نمی کنیم، هر چی میاد میبندیم و زورمون زیاده. یعنی شما همین یوتیوب و فیسبوک و توییتر و فرند فید و سال 88 ما درش فعال بودیم. قبل فیلترینگ من در توییتر بودم. خب وقتی فیلتر شد دلیلش این بود که جمهوری اسلامی مثلا شب خوابید صبح بلند شد گفت من خوشم نیومد فیلتر میکنم، انقلاب توییتری رو انداختن دیگه، حرف نفر اول کشور دیگه. خب آیا توییتر اومد تغییر رویه بده؟ مثلا میگه من دیگه اقدام به براندازی نمیکنم، ترویج براندازی نمیکنم. در یک کشور توییتر اقدام به براندازی بکنه به صورت سیستماتیک، بیاد اون براندازها رو افکار عمومی کل نشون بده و اون که اون کشور بذاره توییتر باز بمونه. توییتر تغییر رویه نداده، پس به خاطر همین رفت فیلتر نشده. داره میگه مشکل اصلی حفظ نظامه، یعنی هر جا که ترس از قیام و براندازی به جونشون افتاده یه شبکه اجتماعی که توی اون دوران روی دور بوده رو فیلتر کردن، یعنی یه قفلی روش زدن. پس دعوای اصلی حکومت با مردمی که دسترسیشون رو به اینترنت فیلتر کرده مشکل امنیتیه، یعنی از مردم میترسه، از قیام میترسه، از براندازی میترسه. نتیجه منطقی این فکت اینه که پس از اون طرف اونهایی که حکومت بهشون اینترنت سفید داده کسانی هستند که نه تنها نظام باهاشون مشکل امنیتی نداره بلکه توی جبهه خودش هستند یا دارن به نوعی براش کار میکنند. حالا چجوری به طرف این سیم کارت سفید رو میدادن؟ مثلا طرف میرفته توی جلسه و فلسفه
سفید شدن خط هم خیلی‌ها میدونن که این شکلیه. شما یه جلسه ای رفتی، حالا نوشتم اونجا اسم فامیل و شماره تلفن هم میدی، 4 روز بعد میبینی که مثلا فیلترشگر نیاز نداری و همه چیز داره بالا میاد و بعد اطلاع هم بهت میدن که آقا خط شماها مثلا باز شد. شما استفاده میکنید طبعا. بله، میگه میری توی جلسه اونجا بهت یه فرم میدن که پر میکنی، حالا توش چه محورهایی داره بماند، ولی بعد از چند روز میبینی که خطت باز شده. اون جلسه‌ای که توش میری چه جور جلسه‌ای میتونسته باشه؟ من دفتر آقای چیز بودم، فرمانده فراجا، قبل از آقای اشتری. این جلسه‌ای بود و اینا قبل از این داستانه 1401 ما گفتیم این اتفاقات به وجود میاد به این دلایل. خب چند تا از دوستان دیگه بودن، من مباحث اقتصادی بردم مطرح کردم. بعد از آقای اشتری گفتم که آقای اشتری نگاه کن، دفتر فرماندهی انتظامی یه دفتر بزرگی هم همش مثلا پنجره و اینا داره. گفتم چند تا دیش ال ام بی من اینجا باید بشمرم. پس کسی که توی این سطح دسترسی داره میتونه بره توی جلسات فرماندهی کل انتظامی به یه همچین آدمایی خط سفید دادن. خبر خوبم داریم که اینترنت رفع فیلتر شد. آقا برای ما هنوز فیلتره، اجازه بده تا به شما برسه طول میکشه. از حلقه نزدیکان دور و بریا سر پایه‌ها همسایه‌ها شروع شده، سیم کارت سفید بهشون دادن که دیگه با یک کلیک. کجا می‌خوای بری؟ یک کلیک. ما 50 تا کلیک. برو بعد شو به هلند، از هلند یه سر برو فرانسه، از فرانسه برو مثلا تو چیز، بعد می‌خوای بری کار بانکی انجام بدی دوباره فرانسه برگرد هلند، برگرد کشور عزیزمون، برو کار بانکی تو انجام بده. ولی همین که شروع شده خوبه. بعد این عزیزان که دیدن همه فهمیدن اما شروع شده، گفتن آقا اگه میشه یهو شروع بشه. اینترنت آزاد حق همه است. یهو یاد ما مردم رنج کشیده و رنجور افتادن. آقا چه رنجی کشیدیم، خیلی رنج آوره واقعا کار با فیلتر شکن و عصبی کننده، ولی ما خوشحالیم. چرا خوشحالیم؟ بگو اینا متوجه شدی؟ چون شروع شده اولا و اونایی که براشون شروع شده به فکر ما هستن، دارن میگن همه. البته اینکه به همه برسه یه مقداری توی تردید و ابهامه، چون ظاهرا برای اینکه اینترنت سفید گیر بیاری باید یه پارتیایی داشته باشی، یه درخواستی بدی، دم یه سری رو ببینی، بعد تازه نهادهای امنیتی باید به یک تاییدیه‌ای بدن. خلاصه یکم کار داره. آقا داستان این اینترنت سفید چیه؟ کیا دارن کیا ندارن؟ اصلا کسی داره؟ بله، بعضی از اشخاص، شخصیت‌ها، حالا چیز همراه سفید، بحث حالا اینکه از فیلتر شکن نخوان استفاده کنن و به صورت سابق باشه رو بر اساس درخواست خودشون. البته اینطور که مثلا خود به خود این رو باز کنن براشون اینها نبوده، بر اساس درخواست خودشون میتونن داشته باشن، حالا به دلایلی که خودشون مطرح میکنن که حالا میخوان استفاده کنن از این قابلیت ها. آقای رحیمی، بعضی از نمایندگان مجلس دارن، بعضی دیگه ندارن؟ بله. خب کردم که مردم هم کلا ندارن. بله. یه مدل دیگه هم برای دریافت این رانت حکومتی شرط‌هایی که برات مشخص میکنن، از جمله این که شما باید باشون همکاری کنی و نفراتی که میان باید چت میکنن و فاز اعتراضی دارن رو ردشون رو بهشون بدی. بالاخره اون شاخصهای اول مثبت شدن شما طی کنید. خودم مثبت بودن رو اگه می‌دونستم چیه، ولی پاک کردن فضای مجازی اوکی کن. اطلاعات از این آدم دارید رو ببین. اتفاقا این نکته که وجود داره من رویه هم این نیست، دنبال این هم نیستم که فضای مثلا بگیم خودمونی آدم فروشی ایجاد بکنیم، نه اصلا دنبال این کارا نیستم، ولی اینجور کارا هم که سفید شدن شما کمک میکنه. طرف رفته وزارت ارشاد میگه چیکار کنم که خط سفید بگیرم؟ میگه هیچی، مجازیت رو پاکسازی کن. یعنی کسانی که اومدن سراغ تو دایرکت دیدی جو ضد نظام دارن، اسماشون رو به ما بده، اسم و آیدی اکانت و تمام. اسم اینم آدم فروشی نیستا، به سفید شدن خط خودت کمک میکنه. حالا بریم سراغ یه دسته دیگه. بریم اونور ماجرا رو نگاه کنیم. حالا از بخش راندخارانی که هستن و اینها، حالا بخشی که هستن و از این اینترنت استفاده کردن بگذاریم، بریم سر یه ذره بخش امنیتی تر ماجرا. یک سری بیگ اکانت های برانداز هم هویتشون رو شد که از اینترنت ایران استفاده میکردن. تنوعشون خیلی جالبه. یادتون بیاد به محض اینکه ملت میخوان اعتراض بکنن، سریع اولین ایده‌ای که تزریق میشه از سمت رسانه‌های حکومتی اینه که الان ایران تجزیه میشه.
و جالبه که شما میبینین که خیلی از این حساب‌هایی که تا دیروز داشتن تبلیغ تجزیه طلبی میکردن، چیزی که افشا شده اینه که یه بخشی از اینها سیم کارت طبقاتی داشتن، سیم کارت سفید داشتن. یه بخشی از سلطنت طلب‌ها، کسانی که نشون میدادن ما هوادار رضا پهلوی هستیم، چون اگه من یه سلطنت طلب باشم منطقاً که نباید به من سیم کارت سفید بدم. بنابراین ما الان داریم میبینیم که یه بخشی از این داستان واقعا شاید یه پروژه‌ای باشه واسه کنترل کردن اعتراضات. اما چیزی که الان من دارم میبینم این هستش که یه بخشش واقعا بازی بوده، بازی امنیتی بوده. بله، یکی از چیزهایی که این وسط رو شد اکانت هایی بودن که بوقچی شاه پرستا بودن و همه جا تبلیغ بچه شاه رو میکردن، ولی یه دفعه معلوم شد که اینا هم اینترنت سفید دارن و دارن از داخل ایران توییت میزنن با اینترنت سفید، اینترنت حکومتی. پس روشن شد که اینا هم جزو پروژه های امنیتی خود نظام بودن. بعد تازه بعضیاشون سرشبکه هم هستن، برای بقیه اکانت شاه پرست تیکه آبی هم میگیرن. بعضی از اکانت شاه پرست این مدلی هم یک جوری ضایع شدن که دیگه نتونستن سر بلند کنن و اینجوری تاکتیک دستگاه امنیتی رژیم در بکارگیری اکانت‌های شاه پرست برای خراب کردن فضای اعتراضات یک بار دیگه برجسته شد. تفاوتش چیه تا این نقطه؟ تفاوتش اینه که تا قبل از این نقطه شما وقتی یه خبری رو میخوندی میدونستی یک نهاد حکومتی دولتی داره اون رو به شما میگه. کیهان تکلیفش روشنه، وبسایت‌های امنیتی اینا تکلیفشون روشنه. اینا اینو یاد گرفتن که اگه حرف خودشونو تو دهن مخالف بذارن منتشر بشه پذیرفته تر میشه. برای همینه که شما میای توی توییتر میبینی این موج، میبینی که یک آدمهایی کاملا فیگور مخالف میگیرن اما دارن چیزهایی رو میگن، دونه دونه فعالین سیاسی مدنی که هزینه دادن به انواع مختلف بهشون حمله کنی، آسیب برسونی. چه کسی سودشو میبره؟ مسلما سودشو اون نیرویی در داخل ایران میبره که نمیخواد ما به سمت آزادی حرکت بکنیم. توی جنبش‌های اعتراضی خیلی وقتا میدیدین مثلا خبر میومد که مقامات ایران سوار هواپیما به سمت ونزوئلا، اصلا معلوم نیست هواپیما الان کجاست. اینو یاد گرفتن که اگر میخوان یه حرفی پذیرفته بشه مردم به اونها اعتماد ندارن، در نتیجه به روشی باید بگن که انگار این حرف داره از دهن مخالف اون نظام خارج میشه، اینجوری بیشتر و بهتر پذیرفته میشه. پس چیزی که باعث شد این ماجرای اینترنت سفید اینقدر تو ذهن مردم منفور بشه اینه که معلوم شد این یکی از ابزارهای کنترل و اداره فضای مجازی در دست نیروهای امنیتی بوده و این رانت به کسانی تعلق می‌گرفته که به لحاظ امنیتی برای نظام اوکی بودن. آقا توی این داستان اینترنت سفید خب یه عده رو که ما میدونستیم احتمالاً اینترنت بدون فیلتر دارن عقب، وزیر و وکیل و افراد مهم. چیزی که برای ما جالب بود این بود که آدمای غیر مهم، آدمای دوزاری که به هر طریقی شاید یه اتصال کوچیکی داشته باشن، اونا هم اینترنت سفید دارن. از خبرنگار بگیر تا علی اوجی مثلا. آقا علی اوجی چرا باید اینترنت سفید داشته باشه؟ یکی از ماجراهایی که فضاحت این قضیه رو برای مهرهای نظام بالا برد این بود که تا قبل از اینکه این امکان در شبکه ایکس بیاد خودشون به دروغ میگفتن که ما هم داریم مثل مردم از فیلتر شکن استفاده میکنیم. مثلا میخوان ثابت کنن که دروغ نمیگن ولی یک دروغ دیگه میگن، در حالی که همشون داشتن از اینترنت طبقاتی استفاده میکردند. اما میگم تبعیض نباید وجود داشته باشه، قانون باید در مورد همه اجرا بشه. خب تو توییتر هم نبود. بله در توییتر هم 3 بار بسته، هر بار بسته من زدم چون یه عده‌ای سفسطه میکنن، یه عده‌ای میان اونجا دروغ میگن. برای اونجا باید باشیم ما هم حرفمون رو بزنیم مردم بشنون. بله این حرف درستیه من زدم. در زمان جنگ بنده باید تو منطقه جنگی باشم وقتی دیگران هم هستن. فضا باید به شکلی بشه. من فیلتر شکن میگیرم، با فیلتر شکن میرم اونجا، با فیلتر شکن میرم اونجا، با فیلتر شکن حضور پیدا میکنم. ولی جالبه میگن قانون با برای همه. چرا شما خطت سفیده؟ من میگم سفیده. نماینده‌های مجلس همشون خطشون بدون فیلتر. نماینده‌های مجلس خیلیشون استفاده نمی‌کنن. بله. ببخشید شما فیلتر شکن می‌خری یا نمی‌خری؟ من می‌خرم. این ملت من این فیلتر شکن می‌خرم.
وقتی من دارم فیلتر شکن میخرم. اما توی این ماجرا روشن شد که هر دوی اینها از اینترنت سفید برخوردار بودند و اصلاً با دردسرهایی که از فیلتر شکن ناشی میشه آشنا نبودند. دروغ نگو دروغگو، بس دیگه دروغگو. پس ما فهمیدیم وزیر ارتباطاتی داریم که در ظاهر اینه. دولت و مجموعه وزارت ارتباطات اعتقادی به اینترنت طبقاتی نداره، اما در واقع اینه. یا مثلا سخنگوی دولت پزشکیان بعد از اینکه خیلی بهش حمله شد و بهش گفتن مگه تو نگفته بودی که فیلتر شکن میخری؟ پس چی شد؟ تو هم که اینترنت سفید داشتی. اومد مثلا جواب بده، اینو گفت. این واقعیت رو گفتم، کاملا درست گفتم، به جای نکمو بزنم. کاملا درست گفتم. اون زمانی که مصاحبه رو گرفتم خط من سفید نبود. واقعا عروس پسرم برام فیلتر شکن می‌خریدم. منم مثل همه شماها در ایام جنگ خطم سفید شد. کاملا گویاست که اصلا تمایلی نداره در مورد این موضوع صحبت کنه و سریع میخواد تمامش کنه و بره. چرا؟ چون شما که خودت میدونستی قبلا چه مصاحبه‌ای کردی و چی گفتی. کیفیت اینترنت همش در حال پایین اومدن، بعضی روزا واقعا نداریم. خود شما احتمالاً اینو تجربه می‌کنید. مثل شما هستیم، یعنی ما هم تا همین ایام فیلتر شکن می‌خریدیم، هنوزم شطرنجی می‌کنیم، برای اینستاگرام و اینا مجبوریم استفاده کنیم. بله. خط شما سفید نیست، یعنی بدون فیلتر نیست؟ نه خیر، منم فیلتر شکن می‌خرم، پسرم و عروسم زحمتش رو می‌کشه. ولی بعد از جنگ توی این 5 ماه هیچ نشست خبری نداشتی که در این باره شفاف سازی کنی؟ تو این 5 ماه هیچ سوالی راجع به فیلترینگ ازت نشده بود که یاد بیفته که راستی مال منم سفید شده؟ الان که شبکه ایکس لوکیشن ها رو باز کرد یادت افتاد که این رو بگی؟ بعد اگر این کاری که کردی اینقدر قابل توجیهه و میای میپذیری، چرا لوکیشن رو بردی روی وست ایژیا؟ دیگه الان میخوای چی رو پنهان کنی؟ نمونه دیگه پاسدار دونه درشتی مثل عبدالله گنجیه که از قلمزنای باند خامنه‌ای است. ازش سوال کرده بودن که شما اینترنت سفید داری؟ اونم قسم میخورد که من والا ندارم. ولی الان معلوم شد که اینم از اون سفیدا داشته و قشنگ بدون فیلتر شکن از ایران مستقیم به شبکه ایکس وصل میشده. بعضیاشون هم که تا قبل از این ادعا میکردن با فیلتر شکن میومدن، خیلی ریلکس با قش و ریسه دروغ میگفتن و کرکر خنده. چرا؟ چون اون موقع به مخیله‌شون هم نمیرسید که روزی ممکنه این داستان اینجوری رو بشه. امر معروف کنم بکن. توییتر فیلتر دیگه. فیلتر شکن غیر قانونیه. قانون اینه که این اپلیکیشن شما نمیتونی استفاده کنی. ببین داری با حقوقدان صحبت میکنی. در جمهوری اسلامی ایران استفاده از فیلتر شکن جرم نیست. خرید و فروش فیلتر شکن جرمه. هر چیزی که در جمهوری اسلامی جرم باشه گناهه، نباشه گناه. خرید فیلتر شکن هم گفتین جرمه دیگه. قانونا خرید و فروش فیلتر شکن جرمه. نمیخری برات میخرن. نه دانلود میکنیم. خیلی باحاله. چه خودت باحالی. حالا برای اینکه این آبروریزی رو جمع کنن واکنششون چی بود؟ هیچی. بعضیاشون اومدن مثل مهاجرانی که گفتیم لوکیشن رو تغییر دادن به وست ایژیا، یعنی غرب آسیا. در این صورت اونایی که تا قبلش براشون میزد ایران که معلوم بود اینترنت سفید دارن، اینطوری میشن ساکن غرب آسیا که از قبل هم مورد نظر آقاشون بوده. اینی که بنده اصرار دارم نگم خاورمیانه، میگم غرب آسیا. غرب آسیاست دیگه. اینطور بود که اونهایی که میخواستن روی این قضیه ماله بکشن بدون اینکه به روی خودشون بیارن، خیلی آروم و بی سر و صدا لوکیشن رو بردن روی وست ایژیا و این شد عذر بدتر از گناه و دوباره سوژه کاربران، به طور خاص افرادی مثل وزیر ارتباطات پزشکیان. خب بحثم با وزیر این بود که آقا ما چجوری از شما انتظار داشته باشیم که مدافع ما باشی وقتی درد ما رو نمیشنوی؟ خب و حالا وزیر چی کار کرد؟ وزیرم رفتش لوکیشنش تغییر داد به آسیای غربی. حل شد. یعنی اگر نکنه این کارو حداقل میگیم طرف اوکی، اصلا میگیم باشه وزیر مملکت دیگه، چرا اسم کشور تو قاطی میکنی؟ کشوری که وزارتشو بر عهده داری هم نمیخوای قبول بکنی، یعنی بدت میاد از این ایران بودنه. و چیزی که براش نوشتم این بود که آقا پنهان نکن، ایرانو پنهان نکن. از اینایی که امروز ایران رو حذف کردن و غرب آسیا زدن خیلی بیشتر بترسید. اینا نمیدونن اینترنت جای شامورتی بازی نیست و رد کارهای آدم همیشه توش میمونه. ای وست ایژیا بخون. عمق راهبردی جمهوری اسلامی از ایران به وست ایژیا گسترش پیدا کرد. نتیجه نمایش تغییر کشور به منطقه. وقتی لوکیشن رو از ایران به غرب آسیا تغییر میدی،
به این ترتیب میشه گفت که سیاست سرکوبگرانه فیلترینگ اینترنت که زمانی برای جلوگیری از قیام و برای حفظ امنیت نظام بهش روی آورده بودند، الان دیگه بعد از همه این اتفاقات و به طور خاص بعد از رسوایی اینترنت سفید خودش به عاملی برای افزایش خشم و نفرت عمومی از حاکمیت تبدیل شده و شکست این خط نشون میده که در این زمینه هم دیگه پشمی به عمامه خامنه‌ای نمونده. وقت بخیر و خدا نگهدار.